به نام خداوند بخشنده و مهربان. درود بینندگان عزیز. بخش نوبتی برنامه خبری پیام نیوز را آغاز می‌نماییم. در استودیو با شما شهرت رحمت الله. اینک متوجه باشید به سرخط مهمترین خبرهای روز. بانک جهانی از کم شدن مبلغ ارسالی مهاجران مهنتی تاجیک از روسیه اظهار نگرانی کرد. مقامات امنیتی تاجیکستان می‌خواهند با هر راه نهضتی‌ها را به کشور برگردانند. تاجیکان سالم‌ترین مردم در مقیاس اتحادیه دولت‌های متحده بودند. دونالد ترامپ پرزیدنت ایالات متحده آمریکا انتخاب شد و وضع بازارهای جهان رو به دیگرگونی آورد. در 6 ماه اول سال 2016 در مقایسه با 6 ماه اول سال گذشته درآمد ارسالی مهاجران مهنتی تاجیک از روسیه 22% کاهش یافته است. سایت بانک جهانی در این باره گزارش نشر نموده اظهار نگرانی کرده است. بانک جهانی در گزارش تازه خود که با عنوان تاجیکستان و سطح زندگی مردم منتشر شده تاکید کرده است که منبع اصلی تامین خانواده ها در تاجیکستان درآمد ارسال مهاجران مهنتی تاجیک از روسیه است و کاهش این درآمد بر سطح زندگی خانواده های این کشور تأثیری بد می‌رساند. این در حال است که بانک مرکزی روسیه میزان کاهش درآمد مهاجران مهنتی تاجیک از روسیه را در 6 ماه نخست امسال 14% عنوان و اعلام کرده است که مهاجران مهنتی تاجیک در این مدت به تاجیکستان 598 میلیون دلار ارسال کردند. با این حال مقامات بانک ملی تاجیکستان با رد آمار بانک مرکزی روسیه همان کاهش 22% را که در گزارش بانک جهانی به آن اشاره شده است تصدیق کرده است. کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان در برگردانیدن نهضتی‌ها به تاجیکستان به طرز بی‌سابقه فعال شده است. کارمندان این کمیته به پیوندان و نزدیکان نهضتی‌ها با هر راه مراجعت می‌کنند تا نزدیکان نهضتی‌شان را به کشور برگردانند. بعضی‌ها را فشار می‌آورند، به بعضی دیگر نصیحت می‌کنند. قسمی را بازداشت و تهدید و قسم دیگر را ضیافت می‌آورند. شیوه مناسبت با نهضتی‌ها خاصی زمان یا مکان نیست. همان شعبه‌ای که هفته گذشته نزدیکان نهضتی را بازداشت و تحقیر کرده بود امروز میتواند برای آنها ضیافت آراید. در همین حال این اطلاع هم به ما رسیده است که چند نفری برگشته را در فرودگاه پیشواز گرفته شناسنامه‌های خارجیشان را گرفته‌اند. به نظر می‌رسد فعالیت گسترده حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در خارج حکومت را نگران کرده است و با دعوت نهضتی‌ها به کشور می‌خواهند شدت فعالیت و مبارزه نهضتی‌ها را بکاهانند. آنهایی که در چند روز اخیر با دعوت مقامات به کشور برگشته‌اند از فشار یا بازداشت و بازپرسی شکایت نکرده‌اند، اما فردا، هفته آینده، ماه یا چند ماه پس مناسبت مقامات با آنها در حالی که شناسنامه‌هایشان را گرفته‌اند چگونه خواهد بود امکان یگان پیشگویی ندارد، چون ما شاهد تغییریابی مناسبت مقامات کشور نه تنها در هفته و ماه حتی در 1 ساعت هم شده ایم. مقامات روس سالهای اخیر مهاجران کاری به خصوص تاجیکان را نه تنها به جنایت‌ها بلکه به پهن‌کنی کسلی‌های گوناگون متهم می‌کنند. اما آماری که سازمان عمومی جهانی تندرستی و خود آمارهای روسی نشر کرده‌اند گواهی می‌دهند که خود روس‌ها بیشتر از همه بیمارند. طبق آمار نشر نموده سازمان عمومی جهانی تندرستی بین 10 کشور اتحادیه دولت‌های مستقل تاجیکان کمترین میزان بیماری سیل را داشتند که به هر 100,000 نفر همگی 17 نفر راست آمده، اما روس‌ها باشند 3.5 برابر زیاد نزدیک به 60 نفر از هر 100,000 به این بیماری گرفتار می‌شده‌اند. در این نوع بیماری اوکراینی‌ها پیش صف بوده از هر 100,000 نفر 68 نفر گرفتار این بیماری بودند. در بیماری‌های جنسی نشان دهنده تاجیکستان از ارمنیا، قزاقستان و ازبکستان بیشتر، اما از دیگر دولت‌های EDM کمتر و از روس‌ها 4 برابر کمتر است. وقتهای اخیر وای روسیه بسیار درباره آن می‌نویسند که گویا که مهاجران از آن جمله مهاجران تاجیک بیشتر کسلی‌های به این دولت می‌بیارند و آنها باید که تشخیص مخصصی گذارند و برای این مبلغ زیادی هم باید صرف کنند. از آن جمله در مرکز ساخره که آنها از این تشخیص میگذارند ما مشاهده کردیم که هر یک 10 نفری میگذشتگی مهاجران را باز به
با یگان مرکز میفرستند، مرکزی تندرستی که از آنها با از 8 تا 10 هزار روبل ستانیده میشد و به عوضش همگی یک ویتامین رو میدین که از اون یگان فایده هم نیست. و گفتنی هستم که از روی تحقیقات، از روی استاتستیکای جمعیت جهانی تندرستی از همه کمتر در بین دولت‌های سابق اتحاد شوروی، از همه کمتر در تاجیکستان چنین کسل‌های توبرکولوز رو یا هپاتیت رو میگذرانند و در اینجا در صف پیش باشد خودی روسیه و اوکراین هستند. ولی از چی سبب باشد که نمیدونم با کدام سبب باشد بیشتر این رو به مهاجران آسیای مرکزی میگویند که آنها این کسل رو میبیارند، خصوصا تاجیک‌ها، ولی در اصل چنین نیست و این رو همین استاتستیکای جمعیت جهانی تندرستی تصدیق میکند. فکر اندیشه من است این است که حاضر وقتای اخیر با هر راه میخواهند که تمام جمعیت ها، تشکیلات های دولتی با هر راه وقتی که در نتیجه تنظیم این سیاست هایی که نسبت روسیه گرفته شده است و روسیه مبلغ های کافی ندارد و میخواهد مبلغ های زیادتی به دست بیاورد، خود مهاجران رو یک و مثل یک گاو جوشو علاقه استفاده برده استودن و میخواهند با هر راه از مهاجران مبلغ بیشتری به دست بیارند. بیماری هپاتیت هم بین تاجیکان تنها از ازبک ها بیشتر بوده، از روس ها زیاده از 2 برابر کمتر بوده است. طبق حساب کمیته آمار روسیه باشد، روس ها نظر به مهاجران این کشور 2 از 10 3 مرتبه بیشتر به بیماری سیل، 30 مرتبه بیشتر به هپاتیت و 70 مرتبه بیشتر به بیماری های جنسی گرفتار می شدند. پیرمردی 70 ساله که وعده کرده بود در صورت پیروزی رقیبش هیلاری کلینتون را زندانی خواهد کرد، رئیس جمهور 45 ایالات متحده آمریکا برگزیده شد. ترامپ از 270 رای لازمه برای پیروزی 276 رای کسب کرد و خانم کلینتون 69 ساله را برای ابد از سیاست به استعفا گسیل کرد. قبلا تمامی تحلیلگران و نظرسنجی ها به این نظر بودند که کلینتون شانس پیروزی 80-90% دارد، ولی با آغاز انتخابات نظر کارشناسان رو به تغییر کنی نهاد و چند ساعت قبل از انجام انتخابات شانس هیلاری کلینتون تا 40% پایین برده شد. برابر آغاز پیشروی ترامپ در انتخابات، پول ملی مکزیک پسو با شدت رو به تنزل نهاد و هنوز 4 ساعت قبل از اعلان نتیجه انتخابات 10% ارزشش را از دست داد. ترامپ اعلان کرده بود که در صورت پیروزی مهاجران کاری مکزیکایی را از کشورش میراند و بین 2 کشور را دیوار خواهد کرد. همچنین در همین مرحله سامانه مهاجرت کانادا آنقدر بیننده پیدا کرد که وارد شدن به آن غیر امکان گردید. ترامپ همچنین دعوا داشت باید مسلمانان به ایالات متحده آمریکا راه داده نشوند. قیمت طلا در بازارهای جهانی هم برابر آغاز پیشروی ترامپ رو به افزایش نهاده و تنها در 1 ساعت نزدیک شوی ترامپ به پیروزی قیمت طلا 5% افزایش یافت. نرخ نفت 3% قیمتش را از دست داد و از پی آن قرب روبل روسی هم رو به پایان آورده در آغاز سودای بیرژه مسکو 34 کپیک کمتر شد. تحلیلگران تخمین می‌زدند که قرب روبل تا 67 روبل برابر $1 پایان خواهد رفت. همه بیرژه‌های جهانی رو به پایان نهادند که از جمله سهمیه بیرژه ژاپنی نیکی 5.4% تنزل کرد. اکنون مختصر از خبرهای منطقه و جهان. کمیته انتظامی فدراسیون بین المللی فوتبال فیفا در برابر تعیین کردن جریمه های پولی به چند فدراسیون هایی که در مرحله انتخابی چمپیونات جهان 2018 اشتراک نمودند اعلان نمود. فیفا قاعده شکنی ها را تحلیل نموده فدراسیون آلبانی و خورواتیا را به مبلغ 50,000 فرانک شویتزری، ایران را 45,000، کوسوو را 30,000، برزیل را 25,000، پاراگوای و استونیا را 20,000، اوکراین، چیلی و آرژانتین را 15,000 فرانک شویتزری جریمه بست. منتخب ملی ایران برای جاری کردن مراسم دینی هنگام بازی فوتبال و منتخب‌های دیگر برای رفتار غیرورزشی مخلصان مجازات شده اند. پرزیدنت کمیسی اتحاد اروپا ژان کلود یونکر تعجب کرده است که گریزه ها نمیخواهند بجز از آلمان به کشور دیگری اتحادیه اروپا سفر کنند. یونکر قید کرده است
برخی از کشورهای اتحادیه اروپا برای قبول گریزگان از ایتالیا و یونان آماده اند، ولی خیلی نفر کمی گریزگان راضی می شوند که بجز از آلمان به کشور دیگری اتحادیه اروپا پناهنده شوند. گفته می شود سنه 3 نوامبر دست کم 239 مهاجر با 2 قایق در ساحل لیبیا غرق شده اند. بنا به خبرهای رسانه‌های ترکی، پرواز خط‌سیرهای شرکت هواپیمایی ترکیش ایرلاینز به شهر خوجند تاجیکستان و آش قرقیزستان به توقف گذاشته شده است. از آن جمله 17 خط‌سیر بین المللی متوقف و 30 هواپیما موقتا از استفاده باز مانده اند. سبب متوقف گذاشتن و قطع پروازها پیشگیری از عملیات‌های تروریستی و ترکش‌ها عنوان کرده شده است. بینندگان عزیز، اینجا برنامه خبری پیام نیوز به پایان رسید. شرح مفصل خبرهای ما را از پایگاه خبری پیام نت و گزارش‌های ویدیویی ما را از یوتیوب پیگیری نمایید. برایتان خبرهای خوش و خوشی‌های زندگی را تمنا داریم. تا بخش‌های نوبتی، خیر، خدا یار و یاورتان.